با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب خیلی ممنون بابت محبت و لطفی که به این برنامه دارید و توجهی که به تمرینات میکنید و تکنیک هایی که برای کمک کردن به کاهش درد و مخصوصا افزایش دامان حرکتی و بالا بردن ثبات، نکاتی رو که در این برنامه براتون اعلام میکنیم همونجوری که قبلا اعلام کردم بر مبنای شواهد علمی هست و شواهد علمی که میگیم منظور یک سری مطالعات و تحقیقات علمی هست که خوشبختانه در 2 دهه اخیر در رشته فیزیوتراپی خیلی گسترش پیدا کردن و به همین خاطرم به اسم فیزیوتراپی مدرن تعریف میشه ازش. در هفته گذشته همونجوری که شاید خیلی از شما متوجه شده باشین در روزنامه ها و تلویزیون و غیره، کنگره سالیانه انجمن فیزیوتراپی ایران بود که خیلی باعث افتخار است که در کشور ما هم رشته فیزیوتراپی تونسته جایگاه خودش رو باز کنه و خوشبختانه روز به روز بر آگاهی مردم افزوده میشه و شناختی که مردم ما در طی این چند سال از رشته فیزیوتراپی پیدا کردن بالاتر رفته. امیدوارم که این برنامه هم بتونه کمک خیلی خوبی در شناخت از این رشته بهتون بده و اطلاعاتتون نسبت به فیزیوتراپی بالا بره، چرا که فیزیوتراپی رشته‌ایه که از بچه‌ها تا سالمندان، از ورزشکاران تا افرادی که در دفاتر و آفیس ها کار میکنن، از کارگرهای کارخونه ها تا کسانی که در باغبونی و کشاورزی کار میکنن، از دامداران گرفته تا روستانشینان و شهرنشینان، یعنی کسی نیست که در طی عمرش به فیزیوتراپی احتیاج نداشته باشه. حتی اگه بیماری هم نداشته باشیم باز فیزیوتراپی میتونه نقش خیلی مؤثری در نحوه زندگی سالم داشته باشه که خوشبختانه علم جدید فیزیوتراپی به این موضوع نحوه زندگی سالم یا هلسی لایف استایل توجه خاصی داره و مخصوصا در کشورهای غربی دیگه از درمان یک شونه درد و زانو درد گذشته و به مسائلی مثل پیشگیری و نحوه زندگی سالم خیلی توجه خاصی میکنه. خب کنگره انجمن فیزیوتراپی ایران امسال یه جورایی نصفش به طور مجازی برگزار شد، نصفش هم به طور فیزیکی که طبق معمول در هتل المپیک تهران برگزار شد و امسال به خاطر کرونا و محدودیت هایی که هست مدیریت خیلی خوبی کردن و این کنگره را به صورت نیمه مجازی و نیمه فیزیکی اجرا کردن و به خاطر همین خب کارهای خیلی زیادی هم لازم داشت که بتونن مدیریت بکنن و خوشبختانه به نحو خیلی خوبی انجام شد و مخصوصا زحمات زیادی کشیدن اعضای هیئت مدیره انجمن و اساتیدی که در این کنگره شرکت کردن و خوشبختانه مشارکت همکاران هم خیلی زیاد بود. خوشبختانه مقالات خیلی زیاد و خوبی در رابطه با مسائل و مشکلات مختلف توانبخشی، در رابطه با بیماری‌های نورولوژی، در رابطه با بیماری‌های تنفسی و مخصوصا در رابطه با متدهای درمانی و اصول درمانی در بخش‌های در واقع اینتنسیو کیر و ناراحتی‌های قلبی عروقی در بیمارستان‌ها و همچنین بیماری‌های مختلف دستگاه اسکلت مورد توجه قرار گرفت و اساتید زیادی مقالات زیادی ارسال کردن و به خوبی پرزنت شدن. خوشبختانه بنده هم در رابطه با نحوه ارتقا و در واقع بهبود وضعیت برنامه‌های آموزشی در ایران و سایر کشورها سخنرانی داشتم به طور مجازی و یک سری نکات کوتاهی را از این برنامه براتون ارائه میدم که امیدوارم باعث آگاهی تمام مردم ما از وضعیت فیزیوتراپی در کل جهان و در کشورمون بشه.
خب همجور که قبلا گفتم مسائل آموزشی یکی از مهمترین راه‌های در واقع ارتقاء علم متخصصین در هر رشته در هر جای دنیا هست و در طی 2 دهه گذشته خوشبختانه علم فیزیوتراپی تونست از اون مدلی که بیشتر تجربه افراد بود با تحقیقات و مطالعات خیلی زیادی به یک علم مدرن تبدیل بشه و در این 2 دهه اخیر مسائل خیلی زیادی از تقریباً تمام بیماری‌های دستگاه اسکلت، بیماری‌های تنفسی، بیماری‌های نورولوژی، همه صدها مقاله اومده بیرون و در طی این دهه اخیر هم باز مقالات خیلی خوبی در رابطه با مسائل و مشکلاتی من جمله مدیریت زندگی سالم و پیشگیری از بیماری‌ها خیلی مورد توجه قرار گرفته و در کنگره‌های مختلف فیزیوتراپی چه به طور کشوری و یا اینترنشنال مثل کنگره‌های World Confederation of Physical Therapy که الان به World Physiotherapy تبدیل شده ارائه داده میشه و خوشبختانه هزاران نفر در این کنگره شرکت میکنن و علوم و فناوری جدید مورد بحث بررسی قرار میگیره و امسال در کنگره ایران هم که تقریبا برای بار اول بود که مسائل آموزشی رو بنده مطرح کردم و خوشبختانه مورد استقبال قرار گرفت و امیدوارم که اساتید ما و مخصوصا رؤسای دانشگاه‌های ما هیئت بورد محترم فیزیوتراپی توجه خاصی به این مسائل آموزشی داشته باشند، چرا که با آموزش درست هست که ما میتونیم متخصصینی ارائه بدیم که بتونن با اعتماد به نفس کامل و با علم خوب و آشنایی با علم روز دنیا و همچنین برخورد و خصوصیات اخلاقی خوب و با توجه به رعایت حق حقوق بیمار درمان‌های در سطح استاندارد بالا ارائه بدن. پس ببینید همین چند تا فاکتور محتوای آموزش فیزیوتراپی مدرن هستند. خب همینجوری که میدونیم تا چند وقت پیش 2 دهه گذشته فیزیوتراپی بیشتر در حد لیسانس بود ولی بعداً کارشناسی ارشد اومد، مستر دیگری و بعداً هم پی اچ دی خیلی رایج شد که خوشبختانه در ایران هم 10 دانشکده تا سطح پی اچ دی تدریس میکنن. ولی در 2 دهه گذشته در آمریکا یک مدرک جدیدی شروع شد اومد و اون دکترای حرفه‌ای نام داره، در واقع دکترایت آف فیزیکال تراپی میگن یا دی پی تی به اختصار بهش میگن و اون یک چیزی بین در واقع پی اچ دی و مستری هست ولی بیشتر تمرکزش روی کلینیکال ادویکیشن هست. ولی خب جدای از این که مدرک تحصیلی در چه حدی باشه و چه برنامه‌ای چه مدرکی به فارغ التحصیلانش ارائه بده، مهم اون دیدگاه آموزشی هست که در کشور مختلف توجه خاصی به آن میشه و اون چند فاکتور مهم آموزشی به طور مثال در کشور اروپایی با همون لیسانس میبینیم که فیزیوتراپی در خط اول درمان قرار داره و وقتی به برنامه آموزشی این کشورها نگاه میکنیم میبینیم که اینا رو فاکتورهای خیلی مهمی تأکید دارن. بنده کاری که کردم برای این پرزنتیشن هم آوردم یک مقدمه‌ای از تعاریف فیزیوتراپی بر مبنای تعریف World Confederation of Physical Therapy و بعد انجمن فیزیوتراپی استرالیا، انجمن فیزیوتراپی کانادا، انجمن فیزیوتراپی بریتانیا و انجمن فیزیوتراپی آمریکا تعاریف رو آوردم و کلید واژه هایی که در این تعاریف بود و توضیح دادم. با عنوان مثال تمرکز روی هلسی لایف استایل، تمرکز روی پرونشن، تمرکز روی پیشگیری، تمرکز روی قسمت های مختلف بدن، توجه خاص به تکنیک های منوال تراپی و از همه مهمتر موومنت ساینس یا بایومکانیک یا تمرکز روی حرکت بدن هست که در این 2 دهه در دانشگاه های مختلف
در برنامه‌های آموزشی به طور خیلی دقیق گنجانده شده و این دانشگاه‌ها مهم نیست که شما لیسانس بخونی در انگلیس یا پی اچ دی بخونی، مهم اون نحوه و دیدگاه آموزشی و اون کاریکولوم آموزشی هست که طوری چیده شده که دانشجویی را که فارغ تحصیل میکنه با قاطعیت کامل میتونه بیمار به دستش بده و این بیماران هم با خاطر جمعی کامل، چون میدونن این دانشجوی که فارغ تحصیل شده تونسته عضویت نظام پزشکی بگیره و عضو انجمنهای مختلف هست و با خاطر جمعی میرن و بدنشون رو در اختیار اون تراپیست قرار میدن. ببینید یه فرقی که فیزیوتراپی با رشته‌های دیگه داره، اولا ما با بدن مردم سر و کار داریم، یکی زانو درد داره، یکی کمر درد داره و شما وقتی از دیدگاه بیمار به این رابطه بین فیزیوتراپیست و بیمار نگاه میکنید، متوجه میشین که چقدر سخته آدم اعتماد بکنه. کسی که دیسک گردن داره و با هر حرکتی کلی درد داره، این فقط اعتماد به اون تراپیسته که میتونه این بیمار رو متقاعد بکنه بذاره گردنش رو خوب بکنیم. ببینید به همین خاطر فیزیوتراپی با رشته های دیگه فرق میکنه. اخیراً همین بنده یک بیماری داشتم با دیسک گردن شدید اومده بودن و خب ما بایستی یه سری تکنیک های دستی و تمرین انجام بدیم. پس 2-3 جلسه بنده فقط زمان گذاشتم تا این بیمار رو آماده بکنم با توضیحات کافی که این بیمار متقاعد بشه که بله کارهایی که بنده میکنم، تکنیکایی که انجام میدم، تمرینایی که انجام میدن ضرری برای دیسک ایشون نداره. پس ببینید وقتی با بدن سر و کار داریم، وقتی یک بیماری رو میخوایم خوب بکنیم، نکات خیلی مهمی هست به جز اون 2 تا تکنیک. به همین خاطر اینجور برخوردها، اینجور مسائل جانبی را در دانشگاه ها بایستی به دانشجویان یاد بدن و اگه دانشگاهی بخواد فقط 4 تا مسائل تئوری و 4 تا مسائل آناتومی و غیره را به دانشجو یاد بده و این دانشجو را از نظر اخلاقی و طرز برخورد با بیمار و طرز صحبت کردن با بیمار آماده نکنه، هیچ ارزشی نداره. یکی از فاکتورهای دیگه‌ای که در مسائل آموزشی اینجا روش خیلی تاکید میشه کامیونیکیشن اسکیل هست. این کامیونیکیشن اسکیل خیلی حائز اهمیته، یعنی طرز برخورد و صحبت با بیمار. ببینید ماها به عنوان فیزیوتراپیست بایستی بیمار رو آماده بکنیم برای حرکتی که وقتی حرکت میده درد میکنه. ببینید این مسئله ساده ای نیست دوستان. به همون خاطر این اساتید ما هستن که بایستی دانشجویان رو طوری تربیت بکنن که خبره بشن در این جور مسائل، بتونن بیماران رو آماده بکنن، بتونن بیمار رو متقاعد بکنن که 4 تا تمرین انجام بده. پس ببینید مسائل آموزشی از هر جهت که نگاه میکنیم خیلی حائز اهمیت هستن که خوشبختانه با داشتن اساتید بسیار خوب و باهوش و با تجربه در کشورمان این مشکل حتما حل خواهد شد و هرچند کاریکولوم درسی در ایران هم چندین بار تغییر پیدا کرده ولی متاسفانه هنوز با استانداردها کمی فاصله داره، مخصوصاً در رابطه با دوره‌های کارآموزی و دروس بالینی که امیدوارم گروه‌های آموزشی و رئیس دانشگاه و اساتید دلسوز ما توجه خاصی به این دوره‌های کارآموزی که معمولاً 1 سال در فیزیوتراپی ما دوره کارآموزی داریم، در طی اون 4 سال برفرض سال اول 2 هفته، سال سوم 5 هفته فرق میکنه، در سال آخرم که معمولاً 3-4 ماه بایستی در 1-2 جا دوره کارآموزی برن. در کشورهای غربی به طور مثال در انگلیس یا هلند بایستی شما هر کدام از این دوره ها رو در یک بخش بگذرونی، برفرض 2 ماه در قسمت ارتوپدیک بیمارستان، 2 ماه در قسمت قلب و عروق، 2 ماه در قسمت تراما. به همین خاطر خیلی حائز اهمیت هست که این دوره ها خیلی خوب تقسیم بندی بشه و دانشجو تجربیات کافی را از نحوه درمان تا برخورد تا نشست و برخاست با بیمار و احترام گذاشتن و آشنایی داشتن از حق حقوق بیمار رو کامل دونه بدونه از زبان سوپروایزرش
و یا اون مربیش بشنوه و بارها و بارها ازش انتقاد بشه، ایراد گرفته بشه تا تصحیح بشه. بنده برای همکاران بحث مختلفی را در این گروه های مختلف گذاشتم، ولی اینو فقط جهت آگاهی شما بیماران عزیز بگم که وقتی یک فیزیوتراپی این دوره ها رو میگذرونه قشنگ آماده میشه، مهیا میشه که یه بیماری که برفرض وقتی 6 ماه از کمر درد رنج برده، دیسک کمر داره، از اونور صبح تا شب این درد به پاش میزنه، این کلی ناراحتی روحی روانی داره. این همکار فیزیوتراپیست میدونه که چجوری با شما برخورد بکنه، چجوری شما رو آماده بکنه و چجوری دردتون رو خوب بکنه و برگردونه شما رو به کار و زندگیتون. یکی از نکات دیگه‌ای که در فیزیوتراپی کشور غربی خیلی حائز اهمیت است در برنامه آموزشی، توجه خاص به مستقل نگه داشتن بیمار و همچنین برگردوندن آنها در زمان مناسب به محیط کار هست. ببینید پس مسائل آموزشی خیلی گسترده تر از اون 4 تا مایچه و تاندون و لیگامنت هست. یکی از مسائل دیگه‌ای که در بحث‌های آموزشی و برنامه آموزشی خیلی حائز اهمیت هست در فیزیوتراپی، مسائل روح و روانی بیماران است. آشنایی همکاران فیزیوتراپیست با مسائل سایکولوژی که یک بخش دیگه باز در این مورد داریم، سایکوسوماتیک. چرا که میدونیم وقتی هر بیماری 1 ماه 2 ماه 3 ماه، مخصوصا وقتی که یک بیماری وارد مرحله مزمن میشه و رنج میبره بیشتر از 3 ماه با درد و مشکلات جانبی، اون موقع تأثیرات جانبی این زانو درد یا این کمر درد مسائل روحی روانی هستن که بایستی این بیمار رو ما بتونیم آماده بکنیم. یک بیماری که آمپوتیشن میشه، پاش قطع میشه متاسفانه به خاطر هر دلیلی تصادف یا بیماری قند یا غیره، خب این بیشترین رنجی که میکشه مسائل روحی روانیه. پس ببینید اینها همه در اون برنامه آموزشی باید گنجانده بشه. اون اساتید ما هستن که علاوه بر آموزش تکنیک‌های مهارتی دستی و تمرینی و کار با مدالتی ها و غیره، این مسائل به دانشجو یاد میدن. در واقع مثل یک کسی که هیچ رانندگی بلد نیست پیش یک مربی رانندگی میره و آموزش رانندگی میبینه، منتها اون در یک مقیاس خیلی کوچک، ولی اینجا شما با یک بیماری که ضربه مغزی شده، تصادف کرده ضربه مغزی شده و حالا یک طرف بدنش فلج شده و شما بایستی اینو بیاری به زندگی برگردونی. خب اینجاست که متوجه میشیم نقش و اهمیت آموزش چقدر مهم هست. اینجاست که یک استاد خوب نورولوژیست باید بتونه این همکار فیزیوتراپیست رو اول با تمرین روی همکلاسی ها، بعد تمرین روی بیماران منتها زیر سوپروایزر درست و بعدن که کاملا پخته شد، آماده شد، در اون دوره کارآموزی آخر اجازه بدن این فیزیوتراپیست زیر نظر سوپروایزرش اون بیمار ضربه مغزی را درمان بکنه و صبح تا شب هم بایستی فیدبک بهش داده بشه. ما در آمستردام یا در خود همین انگلیس که وقتی میبینیم دوره کارآموزی دقیقاً اینجوری بود که هر فیزیوتراپیستی 2 تا سوپروایزر داره در محلی که برای کارآموزی میره، حالا چه بیمارستان چه مطب خصوصی، برای هر تکنیک و هر حرف و هر جمله‌ای که به بیمار گفته میشه سوپروایزر بهش میگه اینجا رو خوب که انجام دادی، اینجا رو بد انجام دادی، اینجا باید اینجوری انجام میشد، این حرفو باید میگفتی، این حرفو نباید میگفتی و بعد در آخر هفته باز یه ریپورت باید بنویسی برای همه اینا. پس ببینید اینقدر باید کار میکنن، اینقدر فیدبک میگیرن. اینجا ما دانشجو میاد برای پلیسمنت، خوشبختانه ما همیشه 5 تا دانشجو داریم اینجا، تمام کارهایی که میکنه را از ارزیابی و تشخیص گرفته تا تکنیک های دستی تا تمرین تا مدالتی تا غیره و غیره مرتب بهش فیدبک میگیم. حتی اگه خوبم انجام داده باز میشینیم آخر هر روز یا هر بیمار بسکی داره
بهش میشینیم، یه سری تایم خاصی هم هست که باهاش میشینیم میگیم بله اینجا رو خوب انجام دادی، اینجا رو چرا اینجوری گفتی، چرا این کارو نکردی، چرا این کارو میکردی آیا بهتر نبود، و دانشجو رو وادار میکنیم به فکر کردن. اینجاست که دانشجو فکرش متحول میشه، برای هر کار کوچکی که انجام میده بایستی پاسخ داشته باشه و اگه نداشته باشه بهش میگیم برو بخون، آمادگی پیدا بکن، نکات ضعفش رو پیدا میکنیم. پس ببینید پرورش لحظه به لحظه است. به همین خاطر است که آموزش اینقدر حائز اهمیته. به همین خاطره که در کشورهای غربی تمام دانشگاه‌ها و متد و برنامه آموزشیشون مرتب نظارت میشه توسط ارگان‌های دیگه‌ای که برد خاصی دارن، یا برفرض در آمریکا یک سازمان به اسم کپتی نظارت دائم داره، برنامه‌هاشون مرتب باید آپ تو دیت بکنن. در آخر سال دانشجوها در رابطه با مدل و برنامه آموزشی هر استاد نظر بدن به طور ناشناس و اون موقع مدیر گروه اینا رو نگاه میکنه، به این استاد بگه چرا این چرا خوب کردی، چرا این دانشجو ناراضیان، چرا راضیان، آفرین به شما، درود بر شما، و شمایی که ضعف داری اینجاها را درست بکن. ببینید پس برنامه آموزشی مهمترین بخش در ارائه و پرورش افرادیه که به شما درمان ارائه میدن. پس به قول استاد دکتر توکل که در آمریکا با ایشون مصاحبه داشتیم، میگن وقتی شما میری پیش فیزیوتراپیستی کار بلد نباشه، میگن شما از کدوم دانشگاه درس خوندی؟ ببینید خیلی دانشگاه و برنامه آموزشی و مخصوصا برخورد و آموزش تک تک اساتید حائز اهمیته که به هر حال همکاران هم در داخل ایران واقعا زحمت میکشن، اساتید خیلی خوبی داریم، ولی هنوز با استانداردها فاصله داریم، بایستی اینقدر زحمت بکشن که فیزیوتراپی رو به خط اول درمان برسونن. و یه نکته هم که در این پایین برنامه اشاره بکنم، یه رقابت اشتباهی متاسفانه در ایران بین رشته‌های پزشکی با همدیگه داریم. ببینید همکاران پزشک الان در تمام دنیا این همه مقاطع تحصیلی فیزیوتراپی پیشرفت کرده، پی اچ دی داریم، دی پی تی داریم، هیچ جایی تقریبا هیچ پزشکی نیامده اعتراض بکنه، اصلا کاری به هم دیگه نداریم. اون همکاری که فیزیوتراپی انجام میده پی اچ دی داشته باشه، الان تو ایران داریم همکاری که پی اچ دی هستن و درمان میکنن با اونی که لیسانس هست درمان میکنه، به حال و روز شما متخصص ارتوپدیک یا نورولوژیست چه فرقی میکنه؟ به نفع شما هم هست که بیماری که شما جراحی کردین با بهترین استانداردها خوب بشه و درمان بشه. پس ارتقاء متد و برنامه آموزشی هیچ ضرری به هیچ رشته دیگه ای نمیرسونه. مهم استانداردهای روز دنیاست که در برنامه‌های آموزشی باید گنجانده بشن و امیدوارم که وزارت بهداشت ما یک بازنگری در این مورد بکنه. متاسفانه هستن افرادی که کورکورانه و با عدم آگاهی کافی جلوی پیشرفت و ارائه و ارتقای برنامه آموزشی رو در کشورمان میگیرن. اینها بایستی بازنگری بشن و بروز بشن و با داشتن این نابغه ها و اساتید خوبی که در دانشگاه های رشته های مختلف توانبخشی در ایران داریم، من جمله فیزیوتراپی، میتونیم بهترین اکسپرت ها و کارشناسان روز دنیا رو تربیت بکنیم و حرفی در منطقه دنیا برای گفتن داشته باشیم. به هر حال امیدوارم که این برنامه مورد توجه قرار گرفته باشه. بازم از مسئولین انجمن فیزیوتراپی ایران و برگزار کنندگان تشکر و قدردانی میکنم و تا هفته بعد و برنامه بعد شما عزیزان به خدا میسپارم.